حلوای سوهان از اون حلواهای فوق‌العاده خوشمزه و بی‌نظیره که مطمئنم اگر امتحانش کنید طعمش رو هیچ موقع از یاد نمیبرید. این حلوا به کام دهان نمیچسبه و فوق‌العاده لطیفه. سلام خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. بریم که با هم یه حلوای بی‌نظیر و دلبر آماده کنیم. قبل از هر چیز شهد این حلوا رو آماده میکنیم. من میزان موادی رو که گفتم خدمتتون خودم از نصف مواد استفاده کردم، اما میزان کامل رسیپی رو با شما به اشتراک میذارم. 200 میلی لیتر شیر، 200 گرم شکر، 100 گرم گلاب و حدود 2 قاشق شربتخوری زعفرون غلیظ دم کرده و میزان زعفران به دلخواه شماست. و همینطور 3-4 تا دونه هل داخل ظرف میریزیم، روی حرارت میذاریم و اجازه میدیم تا کامل مایه ما داغ بشه، شکر داخل مایه حل بشه، اما به هیچ عنوان نباید مایه ما به جوش بیاد. همین اندازه که شکر حل شد کافیه و از روی حرارت برش دارید. 130 گرم آرد سفید رو داخل ظرف میریزیم. من قبلا 3 بار این آرد رو الک کردم. حتما دقت کنید که آرد باید الک بشه. 100 گرم روغن مایه و 50 گرم کره رو به همراه 130 گرم شیر داخل ظرف میریزیم. یه مقدار مواد رو با هم مخلوط میکنیم و بعد میذاریم روی حرارت ملایم و شروع میکنیم به هم زدن. اولش یه مقدار مواد ما ممکنه که جمع بشه و یه مقدار سفت بشه، اما به مرور که روی حرارت دائم هم بزنید کم کم هم تغییر رنگ میده، هم موادمون شل میشه و باز میشه. اگر احیانا میزان آبخوری آرد شما بالا بود و دیدید که خمیرتون خیلی سفته، میتونید یک مقدار خیلی کم بهش شیر و روغن مایه اضافه کنید، در حد مثلا 2-3 قاشق شیر و 1 قاشق روغن مایه و بعد روی حرارت مدام هم بزنید تا زمانی که موادتون کامل به این صورت که میبینید باز بشه و رنگش یه قهوه‌ای خوش رنگی به دست بیاد، که البته میزان رنگ و خود رنگ حلوا بستگی به ذائقه شما داره. برای من به این حد که رسید دیگه کافی بود. شهدی رو که باید حتما ولرم باشه رو به حلوای داغمون اضافه میکنیم، اما حتما قبل از اضافه کردن شهد حرارت رو خاموش کنید. شهد رو که بیریزید باید مرتب هم بزنید تا زمانی که حلواتون کامل خودش رو جمع کنه. اگر احساس کردید که حلواتون خیلی زیاده از حد شل هست، میتونید مجدد حرارت رو روشن کنید، روی حرارت ملایم هم بزنید تا حلوا خودش رو جمع کنه. ولی برای من نیازی به روشن کردن حرارت نبود و حلوا خودش رو جمع کرد. مرتب باید حلوا رو پهن کنید و جمع کنید تا زمانی که بافتش یک بافت مناسب و لطیفی بشه و بعد هم به حالت گهواره این حلوا رو میتونید جمع کنید و بعد هم داخل ظرف بذارید و با هر مدلی که دوست داشتید تزیین کنید و آماده سرو هست. یه نکته دیگه این که بعضی از دوستان حلوای سوهان رو حالت رقیق‌تر و به صورت دسری داخل ظرف میریزن و اونطوری دوست دارن که این حلوا رو داشته باشن. اگر خواستید به این حالت باشه باید شهدتون یه مقدار بیشتر باشه میزانش و بعد از اینکه به حلواتون اضافه کردید اجازه ندید که خیلی زیاد روی حرارت بمونه و مایه‌تون تبخیر بشه. بعد از اینکه اضافه کردید و یه مقدار با حلوا تفت خورد کافیه و از روی حرارت باید برش دارید به صورت یک فرنی نسبتاً رقیق. حلوا رو بردارید که بعد از سرد شدن آماده سروه. پیشنهاد میکنم که این حلوای اماراتی فوق‌العاده رو هم درست کنید. مطمئنم که عاشقش میشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.